هی میخوای میگی نه یا جا مدرسه است یا جا کاره یا جا مدرسه است یا جا خدمته. اما من تونستم بعد از اینکه دیپلمو گرفتم انتخاب کردم گفتم جوونا فقط یه دوران خیلی کوتاهیه و من این انرژی رو فقط واسه یه قسمت زندگیمو دارم و همین حالایی که من باید برم. و رفتم آفریقا، دیدم خب من اگه جز به یه جامعه هستم، یه جامعه بین‌المللی، دیدم اگه به جامعه دنیا باشه خب چرا نرم اونجا که واقعا لازم هست. و رفتی اونجا چیزی هم یاد گرفتی؟ همیشه مثلا مامانم یا هر کی باشه میپرسن خب تو رفتی اونجا تو چی کار کردی واسه مردم اونجا یا چه کارایی کردی توی جامعه. ولی واقعا این که خیلی جالبه که من فکر کنم اونا بیشتر به من یاد دادن تا من تونستم هیچ کاری براشون انجام بدم. واقعا رفتم اونجا اصلا راه زندگیم عوض شد، راه دانشگاهم عوض شد. دیدم واقعا میخوام حقوق بشر رو بخونم. واقعا من از جامعه اونجا فرق نمیکنم. آره من شاید خب پوستمون اونا سیاه‌پوست باشن، من به قول اونا سفید پوست هستم، اما خب ما قلب یکیه. قلب یکیه دقیقاً. درسته. عقیده یکیه، قلب یکیه. احسن. رنگ ظاهری هیچ وقت مهم نبوده و هیچ وقت هم مطرح نبوده. یکی دیگه از خدماتی که من اینجا میبینم شما انجام دادی رفتن به هیتی بوده و کمک به زلزله زدگان بوده. خب معمولاً برای زلزله دیگه میری واقعا قصد خدمت و کمک داری دیگه، اونجا آدم میره میبینه مسائل رو، به هر حال میخواد یاد بگیره، مردم ببینه چه جوری هستن. از اون دوره برامون یه مقدار بگو. زلزله تو هیتی خب تو ژانویه اتفاق افتاد. من تو ژانویه نتونستم همون لحظه برم چون که خب وسط درسام بود، نمیشد. اما توی تابستون رفتم، جولای رفتم. و آدم ها فکر میکنم خب آره داری میری اونجا مثلا کمک کنی، سنگا رو تکون بدی. ولی رفته بودم اونجا مثلا کلاس واسه جوونا گذاشتم، کلاس واسه نوجوونا گذاشتم و واقعا کمکشون کردم که خب آره دیگه خب ساختمونی نمونده بود، ولی خب ولی کلاسایی داشته باشم که چجوری اونا میتونن جامعه خودشون رو، چجوری میتونن موتیویت بشن که جامعه خودشون رو کمک کنن. درسته. الان ما یه سری عکسایی داریم که اینها مال آفریقا هستش که اون موقعی بوده که فکر میکنم خود شما آفریقا بودی. میخوای در مورد این عکسای مقداری برای ما توضیح بدی؟ الان مثلا اینجا کجا هستش؟ اینجا بچه ها دارن چیکار میکنن؟ من که رفتم آفریقا واقعا هدف این بود که منو استرینجر نبینن، غریبه نبینن، منو به عنوان یه سفید پوست نبینن. میخواستم واقعا مثل خودشون باشم. خودشون. به خاطر همین اینقدر وارد خودشون شدید. دقیقاً. غذایی که میخورم منم میخوردم، با دست میخورم منم با دست میخوردم. الان خودت هستی درسته؟ دقیقاً. اینجا داری چی کار میکنی؟ آب از چاه درآوردی؟ که برم حموم که غذای شبمو بخورم. و واقعا میخواستم بهشون نشونم که آره من شاید از اون طرف دنیا اومدم، ولی دو قلب یکیه، ما یکی هستیم، دنیا هممون عضو یه دنیا هستیم. درسته. پس الان میرسیم به اون حرف و اون سوالی که من از فرناز جون کردم که یک جوان میتونه یک جامعه رو به حرکت بندازه. این در واقع خودش یک به قول اینجا یا پروف هستش، یک چی میگن زبان انگلیسی ما هم یه خورده فارسیمون هم چیز شده، یادمون رفته. به هر حال موفق باشید. و اینکه یه سوال من داشتم اینجا از فرناز جون، میتونی بگی برای ما که میتونیم اهداف دیگه ای هم داشته باشیم به غیر از تحصیلات و به غیر از کار کردن؟ همه بچه ها شروع یه دورانی رو میذارن برای درس خوندن، 12 سال دیپلم بگیرن، بعدش هم دیگه حالا هر چقدر که بخوان ادامه بدن و بعد هم این کارها رو انجام میدن برای که بعدش بتونن سر کار برن. آیا شما هدف دیگه به غیر از درس خوندن و کار کردن برای یک جوان میتونین پیشنهاد کنی؟ بله، اهداف که خیلی زیاد هست، ولی فهم کنم همه جوانها این عقیده، این حرفی که من میزنم رو تایید کنن، این که ما همیشه میگیم خیلی سرمون شلوغه با مدرسه، خیلی سرمون شلوغه با کار، ولی همیشه یه تایم به خصوص رو داریم که میذاریم برای تلویزیون، برای تفریح کردن. اینا همش خوبه، ولی فکر میکنم میتونیم کار دیگه ای رو هم بهشون اضافه بکنیم. مثلا هر فردی حالا توی یه زمینه بهتره یا علاقش توی یه زمینه هست، میتونه مثلا من خودم یه مدتی رو موسیقی درس میدادم چون موسیقی کار میکردم، به بچه های کوچکتر با سن کم موسیقی یا نقاشی درس میدادم. ولی حالا یکی میگم توی زمینه هنری فعاله، یکی میتونه مثل لواجون سفر بکنه یا مثلا یه زبونی رو یاد بده. فکر میکنم هر کسی
کنار اون فعالیتی که داره انجام میده ببینه واقعا چه زمینه ای رو دوست داره، میتونه بره توی اون که هم همون تفریحش رو داشته باشه، هم خیلی چیزا رو میتونه یاد بگیره یا خیلی کمک‌ها به اطرافش بکنه. درسته. لوا جان، شما خودت چطور تونستی به این موفقیت هایی که الان در موردش صحبت میکردیم، در مورد یه مقداری صحبت میکردیم مثل این گرفتن تقدیرنامه ها و اینا، چطوری تونستی به این مراحل برسی؟ چطوری تونستی به این موفقیت ها دست پیدا کنی؟ همیشه فقط به خودم فکر میکنم هدف زندگیم چیه؟ هدفم واقعا چیه؟ و همون هدفم بود که سازندگی فردای بهتری باشم و به خاطر همین تونستم برم جلو و دیگه واقعا وقت نداشتم که کارهای دیگه انجام بدم، به فکر مسائل غیر اخلاقی باشم. درسته. خب مثل اینکه وقت برنامه ما داره کم کم به پایان میرسه و در انتهای برنامه از عزیزان بیننده میخواستم اجازه بخوام که تمام این دقایق و تمام این نکاتی رو که ما امروز در خدمت این عزیزان بودیم و با هم داشتیم رو جمع‌آوری کنیم و در یک نتیجه به قول معروف ازش بگیریم. از اول گفتن خشت اول گر نهد معمار کج، تا ثریا می‌رود دیوار کج. اگر این جامعه رو ما به صورت یک ساختمان در نظر بگیریم، در واقع پایه و اساس اصلی یک ساختمان فانداسیون خونه هستش که میتونیم بگیم نقش جوانها رو نشون میده. جوانها در واقع فاندسیون این ساختمان جامعه هستن که اونو تشکیل میدن و نقش اصلی رو به عهده دارن. پس باید کاری کنیم که از همون ابتدا، از همون آغاز کودکانمون رو جوری تربیت کنیم و تحویل جامعه بدیم و بعد همین جوانها بتونن دست به دست هم بدن و با یاری یکدیگه این پایه و اساس جامعه رو برای داشتن فردای بهتر محکم تر کنن. باید سیستم آموزشی و پرورشی جدیدی رو ارائه بدیم که طرحی نوین باشه و خلق نوینی رو به وجود بیاره. این خلق جدید باید بتونه به جامعه، اجتماع و حتی به دنیا، به همینجور که لواجون به دنیای آفریقا رفته بودن و فرقی بین رنگ نمیدیدن و اونها رو هم داشتن تشویق میکردن که فرقی نبینن، دیدگاه جدیدی یاد جوانها بدیم و بدونن که همه جزی از یک کل هستیم و هیچ کس با هیچ کس فرقی نداره از نظر نژاد، رنگ و پوست و زبان. تکامل رو باید بالا برد، ترقی روح و روان رو باید بالا برد، چون سن جوانی را توانایی است و ایام شباب بهترین اوقات انسانی. و مطمئن هستم که در انتها روی صحبتم با جوانان هستش که خیلی عزیز هستید و مطمئن باشید که با نیتی پاک و خوب میتونید انرژی مثبت رو به خودتون جذب کنین و با تمام اون نیروی نهفته که درتون هست دست در دست هم همراه با جوانان دیگه آینده‌ای بهتر و فردایی بهتر رو بسازین. شب و روز بکوشید تا زینت این عالم انسانی شوید و سرحلقه عشق و دانایی گردید. پاینده و پیروز باشید تا برنامه بعد. خدا نگهدار شما. مرسی عزیزان برای تشریف فرماییتون. متشکرم. ما اون یکی از افراد
به اصطلاح با تجربه جامعه افراد مسن و سینیرها رو دعوت، خانواده ها رو دعوت بکنه، متخصصین. برنامه دیدگاه، برنامه متفاوت و جذاب با دیدگاه های متفاوت، سه شنبه ها یک هفته در میان و تکرار پنج شنبه ساعت 7:30 تا 8 از شبکه تلویزیونی ITC. کارشناسان برنامه آقای احسان وفایی و خانم فرهناز عبدالله. حتما هم از کارشناسان عزیز مهمان عزیز دعوت خواهیم کرد که شرکت کنند. درود بر بینندگان گرامی، بار دیگر در برنامه دیدگاه ما خدمت شما هستیم. افتخار میکنیم که با بینندگان و دوستان گرامی ما این برنامه رو اجرا میکنیم. این دفعه خانم فرهناز عبداللهی به هر حال نیستن، مثل که نوبت ایشون بود که مریض بشن، دفعه قبل نوبت ما بود و متاسفانه حضور ندارن. این بار برنامه ما درباره شعر در فرهنگ ایرانی هست. در فرهنگ هیچ ملتی شعر به اندازه فرهنگ ایرانی مطرح نیست. اکثر عرفا، دانشمندان، شعرا اعتقادات و افکار خود را به صورت شعر بیان می کنند. مثلا حافظ با زبان شاعرانه و استفاده و از ایما پیام خود را بهتر به گوش به اصطلاح حکام و مردمان می رسید. در خیلی از نقاط ایران یکی از سرگرمی هایی که مردم و مخصوصا جوانان دارن مشاعره بود و مشاعره هست البته، که حتی بعضی وقتا ابیات بیشتری هم حفظ میکنن که بتونن موفق تر باشن. به هر حال نقطه خیلی مهم اینه که در فرهنگ ما شعر به هر حال مخصوص گروه مشخصی نیست، شامل همه میشه، چه بازاری، چه به هر حال تحصیل کرده، چه جوانان، چه افراد دیگه، فرق نمیکنه. یک به اصطلاح موقعیت حساس و جالبی رو داره. این دفعه ما با یک شخصیت خیلی بسیار جالبی آشنا میشیم. ایشون در اصل مهندس هستن در رشته خودشون، اما کار اصلیشون شده تحقیق کردن و تجزیه و تحلیل در شعر و ادبیات ایرانی، کاری که من حقیقتاً خیلی کم دیدم انجام بشه. به هر حال بدون این که وقت دوستان رو بگیریم، من خواستم که دوست دارم که ایشون رو معرفی بکنم و من فکر میکنم صلاحی که ایشون خودشون بیشتر خودشون رو معرفی بکنن. ما در حضورتون آقای فریبرز جباری رو معرفی میکنم که به هر حال خودشون رو بیشتر معرفی کنن. آقا جباری بفرمایید. من به هر حال اسمتون رو گفتم ولی دیگه بقیهش با خودتون. عرض کنم با عرض سلام و درود خدمت بینندگان عزیز، من رشته تحصیلیم که ایشون خواستن معرفی بکنم مهندسی است، از دانشکده فنی تهران و بعد چند سال بعد از دانشگاه لندن درجه مستر گرفتم و بعد در کانادا که اومدم البته در رشته‌های امور مالی وارد شدم و 23 سال در کانادا کار می‌کردم و اخیراً تصمیم گرفتم که خودم بازنشسته بکنم و به ادبیات و شعر بپردازم. و چون ایشون فرمودند خودم معرفی بکنم، دلیلش این بود که من از دوران کودکی با شعر بزرگ شدم. در خانواده ما شعر از سرگرمی های افراد خانواده بود و همه خیلی به شعر علاقمند بودند و اخیراً تصمیم گرفتم خیلی از این اشعاری رو که از دوران کودکی در حافظه من جای کرده اینا رو تجزیه و تحلیل بکنم و به صورت جزوات یا انتشاری در بیار. خب این خیلی عالی بود جناب مهندس. حقیقتا خیلی جالبه که انسان بتونه افکار و عقاید خودش رو در قالب یا به صورت شعر بیان کنه. البته یه قابلیتی هم باید داشته باشه. من خیلی تعجب میکنم که یک نفر مثل شخصیتی مثل شما از قسمت رشته مهندسی و تکنیکی به طور کلی به شعر و ادبیات اومدن و چقدر زیبا میتونن این کار تحلیل و تجزیه رو انجام بدن که حقیقتا به نظر من یک کار خیلی مهمی است. جناب جباری، شما چطوری اصلا به این دنیای شعر اومدین؟
به این طرف اومدین، از اون قسمت مهندسی به این قسمت؟ حالا ببینید، مهندسی البته در ایران مخصوصا یه رشته‌ای بود که رشته مشکلی هم بود، ولی واقعا کسی که دنبال مهندسی میرفت به خاطر این بود که هم علاقه داشت و هم یک کاری رو برای زندگی مادیش داشته باشه و بتونه زندگی بکنه. ولی علاقه‌مندی به شعر برای من در اون دوران به قول انگلیسی‌ها به صورت یک هابی یا سرگرمی بود. دقیقاً. و این مسئله هم البته ریشه در زندگی خانوادگی ما و دوران کودکی داشت که هم پدرم و هم مادرم اهل شعر بودند و ما همه هم در دوران کودکی دائما با شعر سر کار داشتیم و مشاعره میکردیم و اینا. و رشته خیلی جالبیه و افرادی که روش کار بکنن میشه که خیلی علاقمند بشن. جناب جباری، چرا شعر فارسی اینقدر در این فرهنگ ایران عمق کرده یا اثر گذاشته به حدی که در تمام خانواده ها انسان میبینه اینو؟ یعنی حتی وقتی میخوان یک چیزی رو، یک مطلبی رو بیان بکنن، با شعر بیان میکنن. بله، عرض کنم که این به هر حال ریشه در زبان ما داره که شعر فارسی خیلی دلپذیر و دلنشینه. مثلا شما تمام دانشمندهای ما رو که نگاه بکنید میبینید اینا اعتقاداتشون رو به زبان شعر بیان کردن. بله. مثلا مولانا اعتقاداتش رو به زبان شعر بیان کرد. شما اگر بخواید افکار و اعتقادات یکی از بزرگان ایران رو مطرح بکنید در جایی، به هر حال اون آثار معمولا در اکثر موارد به صورت شعر هست. بله. تاریخ ما به شعر نوشته شد و من یادم میاد که یک دفعه با یه شخص مصری صحبت میکردم، بهش گفتم که بعد از حمله اعراب ما زبان خودمونو حفظ کردیم و چطور شد که شما زبانتون تبدیل به زبان عربی شد؟ به من گفت علتش این بود که شما فردوسی داشتید و ما نداشتیم. یعنی واقعا شاهنامه فردوسی زبان ما رو حفظ کرد و علاقه ما به شعر همینطور. و در خیلی کشورهای دیگه خیلی جالبه اگه این خدمتون عرض بکنم که زبانشون فارسی نبود ولی آشنایی با شعر فارسی وجود داشت. مثلا فرض کنید که یکی از افرادی که در واقع در دنیا مسافرت میکرد و خاطراتش مینوشت، یه شخصی از اهل غرب، این وقتی که در چین رفته بود تعریف میکرد که در یک مجلس مهمانی که روی یک کشتی بود و ولیعهد چین از این دعوت کرده بود و اینها، این وقتی که رفت اونجا دید که یه شعری دارن میخونن که به نظرش آشنا رسید، گوش داد چندین بار، بعد خواهش کرد که تکرار بشه. این صحبت قرن مثلا فرض کنید هفتم هشتم. وقتی که گوش داد دید شعر سعدی رو دارن میخونن و شعرش این بود که تا دل به مهرت دادم در بحر فکر افتادم، چون در نماز استادم گویی به محراب اندری. خب و در جزیره، عرض کنم که یکی از جزایر دور افتاده، یک قبری مثلا دیده شده که تاریخ 800 خوردی داره، یه شعر سعدی مثلا روی اون قبر نوشته شده. سعدی خودش در قرن هفتم بود و اون شعر که تاریخ اون قبر که تاریخ 800 خوردی داشت، اون شعر سعدی رو نوشته بودن در اون زمان. بنابراین این علاقمندی. و علاوه بر اون، شما وقتی که در زندگی افراد همینطوری نگاه میکنید، کمتر آدمیه که به طور روزمره وقتی که داره زندگی میکنه با شعر برخورد نکنه. دقیقاً. و از طرف دیگه خیلی از سازمانهای دولتی برای بیان کیفیت کارشون معمولاً یه شعر می‌نویسن. مثلا عرض کنم وزارت فرهنگ می‌نویسه توانا بود هر که دانا بود، به دانش دل پیر برنا بود. مؤسسات خیریه مثلا می‌نوشتن بنی آدم اعضای یک دیگرند که در آفرینش زیگ گوهرند، شعر سعدی رو
چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند برا. و یا شعری است که شکرانه بازوی توانا به گرفتن دست ناتوان است. این در مشاغل می نوشتن. و علاوه بر اون چیزی که خیلی جالبه، مثلا شما در ایران، در تهران، من یادمه الان البته مدت هاست نبودم، ولی شما تقریبا غیر ممکن بود از خونه در بیایید و در خیابان و کوچه و برزن با یه شعری مواجه نشید. مثلا روی تاکسی ها مثلا نوشته شده بود، یا روی خیلی از اتوبوس ها یا کامیون ها نوشته شده بود که در حقیقت مالک اصلی خداست، این امانت بر روزی مال ماست. خب اینا آدم های ادیبی نبودند که، ولی اون فرهنگی که ما داشتیم اینا رو علاقمند به شعر و اینا کرده بود. و گاهی هم البته شما خیلی با اشعار طنز مواجه میشیدید که ظاهرا طنز بود. من خودم در یک مینیبوسی که از راه چالوس میرفت به طرف رشت و اینا، از تهران میرفت به چالوس و بعدن طرف رشت و اینا، دیدم که نوشته بود رو اتوبوس که هفت شهر عشق را عطار گشت، عاقبت از راه چالوس رفت رشت. خب این خیلی جالبه. باز نگاه میکنید که اون صاحب اتوبوس هم که میخواست یه چیزی بنویسه، سعی میکرد به زبان شعر بیان بکنه. از این مثال ها البته خیلی زیاده، ما در وقت محدودیت داریم. روی سردر حمامی مثلا به نام گلشن یادم است که در رشت نوشته شده بود اگر خواهید آب صاف و روشن، بفرمایید در حمام گلشن. بله. و در گاراژ ها و حمام ها هر که دارد، این فکر کنم همه دیدن که تو حمام سردر امام می نوشت هر که دارد امانتی موجود، بسپارد به من به وقت غروب، به وقت ورود و حضرت خود نسپارد، اگر شود مفقود بنده مسئول آن نخواهم بود. و اینا خیلی زیاده که من اینا رو مقادیر زیادی جمع‌آوری کردم. مثلا فرض کنید که روی یه قاشق چوبی دیدم نوشته بود که تیشه ها خوردم به سر فرهادوار، تا رسیدم بر لب شیرین یار. یا کمتر ز قاشقی نتوان بود در طلب، صد تیشه میخورد که رساند لبی به لب. بسیار عالی. روی تخت نرد مثلا می نوشتن، دور منقل می نوشتن که از آن به دیر مغانم عزیز می دارند، که آتشی که نمیرد همیشه در دل ماست. و در حاشیه پرده قلمکار و خیلی چیزها رو، اینا رو من جمع آوری کردم که البته وقت زیادی برای خوندن همه اینها رو که نداریم. روی یک پیاله نوشته بودند که پیاله بر کفنم بند، تا سحرگه حشر به میز دل ببرم حول روز رستاقیز. که شعر مال حافظ البته. و خیلی شعرا در گذشته مخصوصا برای سنگ مزارشون شعر می سرودن. البته باید عرض بکنم که این امر از اواخر دوران قاجاریه شروع شد، ولی شعرایی مثل نظامی و سعدی هم اشعاری دارن که این تصور میشه که برای سنگ مزارشون سروده بودن. و این خیلی معموله. شعرای معاصر خیلی هاشون برای سنگ مزارشون شعر میسرودن. مثلا پروین اعتصامی، ایرج میرزا، عرض کنم خدمت شما رهی معیری، پژمان بختیاری، اینا همه برای سنگ مزارشون شعر سرودن. ولی به نظر من جالبترین شعر، چون اونا شعرهایی که میسرودن یه حالت تقاضا داشت از کسی که اونجا داشت رد میشد، که مثلا یاد من بکنید، برای من یه دعایی بخونید، منو فراموش نکنید. در اشعار پروین اعتصامی، در اشعار ایرج میرزا، اینا همه بیان میشه. ولی من جالبترین شعر رو از شاعری به نام غلامرضا روحانی شنیدم، که این شاعر، شاعر طنزسرا بود. یعنی اشعار طنز خیلی زیاد داشت. و آقای جمالزاده ایشون بزرگترین طنزسرای معاصر ایران میدونست. و جالب اینه که
طنزهایی هم که میگفت هیچ وقت لغات نامانوس و غیر مؤدبانه در اون طنزها دیده نمیشد. ولی حالا داستان طنزهای ایشون خودش میتونه یه موضوع جداگانه باشه، ولی من فقط این شعری رو که ایشون برای سنگ مزار خودش سرود که کوتاه هم است نسبتاً میخوام بخونم، چون جالب ترین شعریه که من دیدم. بفرمایید. میگه این منم دیده از جهان بسه و از غیود جهانیان رسته، این منم فارغ از فضای جهان در دل خاک تیره گشته نهان، این منم لب مهر خاموشی کرده جا در چه فراموشی. بعد از این سوالاتی که از خودش میکنه بعد جواب میده، میگه نه این جسم ناتوان من است، قفس تنگ مرغ جان من است، لله الحمد که این قفس بشکست، قطره بر بحر جاودان پیوست، آن که دارد نظر به عالم پاک کی شود پای بس عالم خاک، مرغ گلزار عشق دوست منم، عاشق هر که یار اوست منم، من کجا تنگنای گور کجا، وندران تا به نفخ صور کجا، بلا این خاکدان ظلمانی نیست آرامگاه روحانی. چقدر زیبا. ببینید روحانی اسم خودش به نوع زیبایی این شعر. خیلی من اصلا جناب جباری یادم رفت سوالایی که میخوام ازتون بکنم، اینقدر تاثیر این شعر و آثاری که شما میفرمایید. جناب جباری شما از خودتونم آثاری دارین؟ والا حقیقتش اینه که البته من اشعاریم سرودم، ولی با توجه به اینکه اشعار شعرهای ایران رو خیلی خوندم و خیلی از اینا رو در ذهن دارم و چون یکی از متخصصین شعر میگه اگر میخواهید ببینید شعری خوبه که در حافظه رسوب بکنه، یعنی بمونه این شعر در ذهن آدم، و اون اشعاریه که آدم خیلی تحت تأثیر قرار میده و من از این اشعار خیلی زیاد در حافظه دارم. اینه که شعرهای خودم معمولا خیلی کمتر میخونم، ولی بله من شعر هم میگم به مناسبت های مختلف، و این شعرهایی رو که میگم یا شعرهایی رو که در حافظه دارم به من کمک میکنه که اشعار شعرهای دیگر رو وقتی که مورد بررسی قرار میدم بتونم اینا رو درست تجزیه تحلیل بکنم، و البته قواعد شعر خیلی در ذهنم هست و خیلی رو اشعار شعرها کار کردم، البته خودم شعر میدم. میخواید چند تا از این آثاری که فرمودید به اسم ببرید که خودتون به هر حال؟ بله آثاری که خودم سرودم الان البته ترجیح میدم که نخونم، ولی به هر حال اسم اشعار... کتابی یا مثلا بله نه از نظر بله از نظر کتاب که من خیلی آثاری دارم که شرح اشعار شعرهای دیگر هست، مخصوصا شعرهایی که به دلایل خاصی در ایران آثارشون رو اجازه انتشار نمیدادن، من اینها رو به صورت کتابی در آوردم که از اون افراد اشعاری رو گذاشتم. مثلا یکی از اینا دو جلد تحت عنوان شاعرانی در ورای مرزها، به این اشاره به شعرهایی که برای اینا مرز قائل شده بودند و اینا نمیتونستن به راحتی اشعارشون رو منتشر بکنند، ولی در خارج اینا منتشر شد. گاهی اشعار اینا البته مثل نعیم صدئی در هندوستان مثلا یه دفعه چاپ شده بود، ولی خب من اینا رو از این در این مورد زیاد دارم. اشعار مثل عرض کنم که رد پای عمر مثلا بیشتر اشعار خودم هست، و گاهی من چون به طنز خیلی علاقه دارم یک کتاب در مورد طنز نوشتم که شامل اشعار شعرهای طنزسراست، و اسم اون کتابم فکر کنم یه وقتی اگه فرصتی باشه مثلا این کتابا رو معرفی میکنم، اسم اون کتاب که البته الان برای فروش فکر نکنم در بازار باشه چون خیلی مورد استقبال قرار گرفت، انشالله مجددا چاپ خواهم کرد و انشالله. اسم اون کتاب خرنامه است چون شامل طنز.
عرض کنم که مسئله دیگه ای که راجع به شعر میخواستم عرض بکنم، خیلی اوقات در توزیع معانی و بیان منظور از شعر استفاده میکنند. مثلا یادم هست که سالهای خیلی پیش علی اصغر امیرانی که مدیر مجله خواندنی ها بود، یه مقاله نوشته بود در مورد عرض کنم که یه مقاله نوشته بود در مورد مسائل اقتصادی و در مورد اینکه مسائل اقتصادی رو همینطور راحت نمیشه حل کرد، باید یه روشی داشته باشه اونا، و یه بیت شعر گذاشته بود. یعنی میخواست بگه که شما حقوقها رو که بالا